سپاه پاسداران در عملیات نصر و صاعقه با موشک و پهپاد به پایگاه‌های آمریکا در اردن، کویت و بحرین حمله کرد و از اصابت به 85 نقطه خبر داد. اما آمریکا و اردن اعلام کردند همه موشک‌ها رهگیری شده است. در مقابل آمریکا ده‌ها تأسیسات موشکی سپاه و مرکز فرماندهی از جمله پایگاه وزارت اطلاعات در اهواز را بمباران کرد. به گزارش خبرگزاری‌های مهر و فارس، در حمله بامدادی آمریکا به جزیره قشم، پدر و مادر یک خانواده و کودک 2 ساله‌شان جان باختند و 2 کودک دیگر به شدت زخمی شدند. واشنگتن اما اهداف حملات را نظامی خواند. تهران هشدار داد آمریکا بهای این حمله را خواهد پرداخت. تنگه هرمز همچنان بسته است و ایران پیشنهاد مدیریت مشترک 50-50 عمان را رد کرد. به گزارش خبرگزاری مهر، سپاه 2 نفتکش خارج شده از مسیر اعلامی را متوقف کرد و 4 نفتکش دیگر بازگشتند. بهای نفت برنت در مرداد ماه نزدیک 23% بالا رفت. ترامپ از مذاکرات عمیق با تهران خبر داد و همزمان گفت اعتمادش را از دست داده است، اما تهران بارها انجام مذاکرات را تکذیب کرده. رسانه‌ها از پیشنهاد قطر برای توقف 10 روزه حملات در برابر بازگشایی 2 مسیر کشتیرانی خبر دادند. اسکات بیسنت، وزیر خزانه‌داری آمریکا، گفت واشنگتن در سراسر جهان در پی دارایی‌های ایران است و این پول‌ها به مردم ایران داده خواهند شد. تهران پیشتر طرح ترامپ درباره دارایی‌های مسدود شده را رد کرده بود و تابناک ادعای آمریکا را مضحک خوانده است. تایمز آف اسرائیل به نقل از رویترز نوشت ایران در هفته‌های آینده نخستین محموله از حدود 400 سامانه پدافند دوش پرتاب چینی را دریافت می‌کند، ادعایی که سفارت چین آن را کاملاً ساختگی خواند. خبرگزاری فارس نیز از ورود سامانه‌های پدافند چینی به ایران خبر داده است. پس از حمله پهپادی اوکراین به کشتی ایرانی در دریای مازندران با 1 کشته و 1 زخمی، وزارت امور خارجه کاردار اوکراین را احضار کرد. کیف میگوید این شناور محموله نظامی برای روسیه حمل می‌کرده، اما به گزارش خبرگزاری مهر، تهران آن را کشتی تجاری و حمله را نقض منشور ملل متحد می‌داند. به نقل از الجزیره، اقتصاد ایران با تورم نزدیک به 90%، 3 برابر شدن بهای برخی کالاهای اساسی و پیشبینی نرخ فقر 45% زیر فشار جنگ و تحریم است، اما به پشتوانه تولید داخلی، کشاورزی و بازارهای غیررسمی از فروپاشی دور مانده است. سنای آمریکا قطعنامه پایان جنگ را با 50 رأی در برابر 49 رد کرد. 64% از آمریکایی‌ها جنگ با ایران را بیفایده می‌دانند. حملات آمریکا و عربستان به گروه‌های همسو با ایران در عراق دست کم 20 کشته داشت. به گزارش تایمز آف اسرائیل، ایران مواد ساخت حدود 800 موشک بالستیک از چین سفارش داده است. به گزارش تابناک، ونزوئلا سفیر ایران در کاراکاس را احضار کرد. ترامپ از توافق خلع سلاح کامل حماس با میانجیگری مصر، قطر و ترکیه خبر داد.